ببخشید منظره رو خراب کردم. چند تا سوال داشتم. به ارتباط خودتون با طبیعت از 1 تا 10 چه امتیازی میدین؟ چقدر از وقتتون رو تو طبیعت سپری میکنین؟ به نظر شما کدومش برامون بهتره؟ اینکه وقتمون رو تو طبیعت بگذرونیم یا بیشتر تو محیطایی مثل خونمون و محیطای شهریمون؟ به نظر شما برای طبیعت کدومش بهتره؟ تا حالا در مورد اختلال کمبود طبیعت چیزی شنیدین؟ این اصطلاح به گوشتون خورده؟ اگه علاقه دارید در این مورد بیشتر بدونید تو ادامه ویدیو با من همراه باشید. سلام، من کسرا هستم. اینجا کانال پاکوبلند، اپیزود شماره 1. داشتم یه مطلبی میخوندم که تو سال 2005 یه آقای روزنامه نگاری یه مطلبی نوشته بود و ادعا کرده بود که ما آدما داریم از یه نوع اختلال رنج میبریم به اسم اختلال کمبود طبیعت، یا انگلیسیش میشد Nature Deficit Disorder. ایشون ادعا میکنه که این اختلال ناشی از شهرنشینی و اینکه ما هرچی بیشتر داریم به سمت شهرنشینی پیش میریم، این اختلال هم بیشتر خودشو داره نشون میده. حالا این اختلاله چیه؟ ما تو زندگیامون، تو خونه هامون، تو محیط کارمون، محیط شهریمون داریم روز به روز خودمون رو از طبیعت و از محیط زیست اطرافمون ایزوله میکنیم. چجوری؟ مثلا پنجره‌های خونمون رو 2 جداره میکنیم، سیستم تهویه هوا میذاریم، گرمایش، سرمایش، ساخت و ساز خونه هامون، ماشینامون، محل کارمون، انواع و اقسام ابزاری که ما رو بی‌نیاز میکنه از این که بخوایم از محیط خونمون بیایم بیرون، یا اینکه بخوایم با خاک و با درخت و با حیوانات و اینجور چیزا سر و کله بزنیم و همه این کارامون رو بتونیم تو محیط خونه ها و محیط بستمون انجام بدیم. به طور کلی داریم به مرور ایزوله میشیم نسبت به محیط اطرافمون، به خصوص نسبت به طبیعت اطرافمون. حالا ایشون ادعا میکنه که این موضوع مخصوصا روی کودکان خیلی تاثیر بیشتری داره از بزرگسالا، چرا که اونا رو از وقتی به دنیا میان و تو محیطایی که رشد میکنن از طبیعت کم کم دورشون میکنه و اجازه نمیده بهشون که یه سری مهارتایی که لازمه برای ارتباط با طبیعت رو کسب بکنن. پس این اختلال کمبود طبیعت به این دلیل به وجود میاد که ما به مرور داریم وقت کمتر و کمتری رو تو طبیعت سپری میکنیم و از اون طرف زندگیامون رو داریم نسبت به محیط زیستمون ایزوله میکنیم. البته این ایزوله کردن و زندگی از طبیعت و محیط زیست مطمئناً برامون مزایایی هم داره، برای همینم رفتیم سراغش. یکی از اصلی ترین مزایاش اینه که ما میتونیم توی محیط بسته خونمون شرایط بهداشتی بهتری داشته باشیم. میتونیم آب تصفیه شده داشته باشیم برای آشامیدن، میتونیم برای شستشومون آب در دسترسمون داشته باشیم، میتونیم هوای خونمون رو متعادل نگه داریم، دماشو بالا پایین کنیم، سیستم‌های سرمایشی گرمایشی استفاده کنیم، میتونیم پنجره‌های مثلا 2 جداره بزنیم که از سر و صدا در امان باشیم، از حشرات و از انواع و اقسام آلودگی‌های هوا و اینجور چیزا. خلاصه که از همه اینا خودمون رو در امان نگه داریم تو محیط بسته خونمون و چه بزرگ چه کوچیک از این مزیت‌ها بتونیم استفاده بکنیم. اما در مقابل این مزایایی که زندگی ایزوله شهری داره بهمون میده، یه سری مزایای دیگه هم هست که ما داریم فدای اینا میکنیم و اون مزایا رو میتونه محیط زیست و محیطای طبیعی بهمون بده. از جمله مهمتریناش اینه که بهمون میتونه تو کاهش اضطراب و استرس کمک بکنه. همین حضور تو محیط زیست و توی طبیعت میتونه بهمون کمک بکنه که سطح استرسمون رو بیاریم پایین، از حضور توی این محیط لذت ببریم و آرامش بیشتری داشته باشیم. این مطلبی که داشتم در موردش صحبت میکردم اشاره میکنه که
ما به خاطر همین که زندگیمون رو داریم ایزوله میکنیم تو محیطای شهری، داریم استرس و اضطرابمون هم بالاتر میبریم و خودمون رو از این محیطای طبیعی داریم دور میکنیم. یکی از کارهایی که من میخوام تو این کانال انجام بدم و تلاش بکنم براش اینه که ذره ذره به مرور از اون محیط ایزوله فاصله بگیرم و بیام از این مزایایی که میتونه این طبیعت برام داشته باشه استفاده بکنم. بیام یاد بگیرم که چجوری میتونم برم تو دل طبیعت، چجوری میتونم ارتباط بهتری باهاش برقرار بکنم و چجوری میتونم از مزایایی که این محیط میتونه برام برمقام بیاره استفاده بکنم. از شما هم دعوت میکنم اگه علاقه داشتید با من همراه باشید تو ادامه مسیر این کانال که بتونیم از هم دیگه چیزای مختلفی یاد بگیریم، با هم بتونیم تعامل داشته باشیم در مورد اینکه چجوری میتونیم تعادل رو تو این جنبه از زندگیمون و تو ارتباط با این محیطای طبیعی برقرار بکنیم. البته یه نکته که دارم بهش فکر میکنم اینه که اینجوری هم نیست که ما از طبیعت فراری باشیم یا بخوایم خودمون رو ازش دور بکنیم. یه کوچولو که تو زندگی خودمون نگاه کنیم، موقعیت‌هایی رو میبینیم که خودمون تلاش میکنیم این نزدیکی با طبیعت رو داشته باشیم. مثلا ساده ترینش این که توی خونه هامون و تو آپارتمان هامون گل و گیاه پرورش میدیم. اکثرا یه سری گلدون داریم در پنجره، تو بالکن، تو اتاق، این ور اون ور یه نگاهی بندازیم میبینیمشون. این یکی از تلاشامونه برای اینکه ارتباط داشته باشیم با طبیعت اطرافمون. بعضیا حیوانای خونگی داریم. تو سطح بالاترش تو شهرامون محیطای فضای سبز داریم مثل پارک‌ها که از اونا میریم استفاده میکنیم. تو حاشیه شهرامون فضاهایی رو داریم که برای پیکنیک آخر هفته تو تعطیلات میریم ازشون استفاده میکنیم و همینجوری سطوح بالاتر و بالاتر میره و بعضیامون به سفر میریم، سفرهای طبیعتگردی، گردشگری، کوهنوردی. همینطوری از محیطای شهری شروع میکنیم دورتر شدن. البته خب هرچی این سطوحش بالاتر میره و سختیاش بیشتر میشه، تعداد آدمایی که بهش اقدام میکنن هم کمتر میشه. مثلا نسبت افرادی که آخر هفتهشون رو تو پارک میگذرونن مسلما خیلی بیشتر از افرادیه که میرن کوهنوردی تو محیطای سخت‌تر قرار میگیرن. ولی خب همینم نشونه اینه که آدما دارن تلاش میکنن که ارتباطشون رو با طبیعت اطرافشون بیشتر بکنن و این ارتباط رو از دست ندن. اما خب چون زندگی روزانه ما خیلی متفاوته با اون چیزی که تو محیطای طبیعی اتفاق میفته، مشاهده من اینو میگه که هرچی تو این سطوح بالاتر میریم، یعنی از تو خونه میایم به سمت پارک، میریم حاشیه شهرها یا میریم سراغ طبیعتگردی و کوهنوردی و اینجور برنامه‌ها، هرچی بیشتر پیش میریم مهارت هامون برای اینکه ارتباط مناسبی با طبیعت داشته باشیم هم سخت‌تر میشه هم کمتر میشه. حتما شما هم با این صحنه‌ها مواجه شدید که توی محیطی میرید نزدیک شهر، یه جای گردشگری، یا عالمه زباله ریخته کنار جاده، تو طبیعت کنار درخت‌ها، یا اینکه یه جایی تو اخبار میشنوید که آتش سوزی شده به خاطر اینکه افرادی که اومدن تو طبیعت مثلا آتیششون رو خاموش نکردن، یا یه بطری رو جایی انداختن که این باعث شده آتش سوزی ایجاد بشه، نور آفتاب بهش بخوره، شکل ذره‌بین بگیره و آتیش درست بکنه و جنگلی بسوزه و از اینجور اتفاقایی که شاید تو اخبار شنیده باشید، شاید با چشم خودتون دیده باشید. همه اینا نشون میده که ما هر چی بخوایم این سطح ارتباط با طبیعتمون رو بالاتر ببریم و سخت‌ترش بکنیم، نیازمند این هستیم که یه سری مهارت‌های بیشتری رو هم کسب بکنیم برای اینکه بتونیم ارتباط مناسبتری داشته باشیم با محیط اطرافمون و طبیعتی که میخوایم بریم از مزایاش استفاده بکنیم. یعنی ارتباطه باید دو طرفه باشه. هرچی ما میخوایم به طبیعت نزدیکتر بشیم و از مزایاش بیشتر استفاده بکنیم، در مقابل
نیاز داریم که خودمونم مهارت‌های بیشتری کسب بکنیم برای اینکه بتونیم کمترین صدمه رو بهش بزنیم، کمترین اثر رو تو طبیعت به جا بذاریم. و کار دومی که من دوست دارم تو این کانال انجام بدم اینه که به مرور که سعی میکنم تو دل طبیعت بیشتر قدم بزنم و بیشتر مسیر طی بکنم، یاد بگیرم که چطور میتونم ارتباط سالمتری هم با طبیعت داشته باشم. یه ارتباط دو طرفه که هم من ازش بتونم استفاده بکنم، من ازش بتونم لذت ببرم و هم طبیعت بتونه آسایش داشته باشه از حضور من در کنار خودش و بتونیم با هم دیگه، من و طبیعت، یه تعامل دوستانه با هم داشته باشیم و هر دوتامون از حضور در کنار هم لذت ببریم. برای این هم باز از شما دعوت میکنم که در ادامه این کانال با من همراه باشید تا بتونیم با کمک هم دیگه چیزهای مختلفی یاد بگیریم، مهارت‌های مختلفی، دانسته‌های مختلفی رو یاد بگیریم از اینکه چجوری بتونیم یه ارتباط دوستانه و صمیمانه با محیط زیست داشته باشیم و کم کم بریم به این سمت که با طبیعت اطرافمون آشتی بکنیم. خب خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. خوشحال میشم که برام کامنت بذارید و اگه دوست داشتید این ویدیو رو لایک بکنید. اگرم خوشتون اومد یا فکر میکنید دوستانی هستن که ممکنه از این ویدیو و این کانال خوششون بیاد، ممنون میشم که کانال ما رو بهشون معرفی بکنید. اگه دوست داشتید که محتوای ما رو دنبال بکنید و دنبال کننده این کانال باشید، میتونید روی گزینه سابسکرایب کلیک کنید و اگه زنگوله بغلش رو هم بزنید، به محض اینکه ویدیو جدید رو قرار بدیم شما با خبر میشید و میتونید ویدیو جدید رو ببینید. پس تا اپیزود بعدی، خدا نگهدار.